به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و درود بر تو که ستاره‌ای درخشان هستی. درود بر تو که در مسیر شعله های دوقلو هستی و نوری هستی بر روی این کره خاکی. خیلی از شما عزیزان سوالی رو که به شکل‌های مختلف از من پرسیدید این بوده که رویا، خب ما تا کی باید صبر کنیم؟ تا کی باید روی خودمون کار کنیم؟ اصلا من الان دارم روی خودم کار میکنم، من خیلی رشد کردم، چجوری میتونیم بگیم که آیا الان تو چه موقعیتی هستیم؟ تو کدوم قسمت این سفر هستیم؟ و برخی از شما عزیزان خسته میشید، اصلا جا میزنید، اصلا من از این مسیر خسته شدم. امروز توی این ویدیو صحبت‌هایی میخوام باهاتون بکنم و کدهایی رو بهتون میدم که نگاهتون رو به این مسیر کاملا عوض میکنم و میدونم نوری درونتون زنده میشه و روشن میشه که شاید تا الان به اون نور با اون عظمت توجه نکرده بودید. خب ببینید عزیزای دلم، زمانی که ما میگیم باید همه جوره روی خودمون کار کنیم، از نظر فیزیکی، از نظر معنوی، از نظر موقعیت مالی، از هر نظر ما باید رشد داشته باشیم و برخی از عزیزان میگن که خب یعنی من اگر بخوام توی همه اینا رشد کنم، خب اصلا من دیدم مثلا شخص گفته خب مثلا دیگه نیازی به شغلم ندارم، وقتی که بخوام توی همه این مسائل رشد کنم میخواد موقعی که همه جوره من رشد کردم و بالا کشیده شدم برگرده بیاد توی رابطه من. یا اینکه نه، برخی از شما عزیزان میگید که مثلا خب من قراره تو تمام اینا 100% بشم. خب ماها که اگر توی تمام این چیزهایی که من گفتم، چه از نظر فیزیکی، چه از نظر معنوی، چه از نظر مالی، از هر نظری بخوایم رشد 100% داشته باشیم که دیگه اصلا مسیری نمیمونه برای ما، دیگه اصلا ما دیگه کاری نداریم اینجا، دیگه چی میخوای؟ پس به 100% رشد کردن این نیستش که مثلا بیام 100% از نظر فیزیکی تغییر کنم، 100% مثلا به رویاهام برسم، 100% از نظر مالی رشد کنم. نه، قرار نیست هیچ کس 100% رشد کنه و اصلا هیچ کس نمیتونه من بگه که من 100% توی همه این مسیر رشد کردم. هیچ کس نمیتونه این ادعا رو داشته باشه. هر کسی به شکلی مسیری داره، اما توی تمام مواردی که گفته شد باید بهترین نسخه خودتون باشید و به بهترین نسخه خودتون تبدیل بشید. خب برگردیم سر مسئله شعله دوقلو. خیلی از عزیزای دلی که تو مسیر جدایی از شعله دوقلوشون هستن، گاهی وقتها اینقدر دلتنگی بهشون فشار میاره که بیتاب بودن شعلهشون میشن و دلشون میخواد که شعله دوقلوشون کنارشون باشه. این کاملا طبیعیه و همه تجربهش میکنن. اگر واقعا و 100% تو مسیر شعله های دوقلو باشیم، به مرور زمان باید متوجه این مسئله شده باشیم که اصلا این مسیریه که بحث اتحاد با شعله دوقلو یک بحث کوچک در کنار تمام مسیر هست. یعنی خیلی چیزهای دیگه توی این مسیر مهمه و این چیزیه که باید خیلی بهش دقت داشته باشیم. اگر دقت کرده باشید، من داخل کانال ایان اسرار جهان هستی توی یوتیوب چنل دیگه خودم در رابطه با انرژی های حتی روزانه هر روز من آپدیت هایی رو میذارم که حالا آپدیت های معنوی هستن، یعنی علاوه بر این که در رابطه با مسائل آسترولوژی هست، در رابطه با تاثیرگذاری انرژی ها روی بدن ما، روی انرژی ما و حتی کدگذاری هایی که ما داریم میشیم این روزها، در رابطه با این مسائل توی کانال صحبت میکنم. کانال رو تگ میکنم، عزیزای دلی که کانال رو ندارن میتونن کانال رو وارد بشن و از ویدیوها بهره مند شن، عزیزایی که میخوان اطلاع داشته باشن. چرا خیلی مهمه که در رابطه با این مسائل اطلاع داشته باشید؟ ببینید عزیزای دلم، مسیر ما مسیری نیست که بگیم فقط اتحاد شعله دوقلو. اصلا اصل اتحاد چیه؟ دلیل اتحاد چیه؟ ما میگیم شعله های دوقلو سربازان نور هستن، کارگزاران نور هستن، یعنی یه وظیفه‌ای دارن، انتخاب کردن، قراردادی رو نوشتن و اومدن روی این کره خاکی که این رسالت خودشون رو به پایان برسونن. حالا اون رسالتی که ما میخوایم به پایان برسونیم
چجوریه. اولین چیزی که من بهتون میگم عزیزای دلم، از 18 تا 31 نوامبر اگر اشتباه نکنم، بازم میگم اگر اشتباه نکنم، ما وارد عصر آکواریوس شدیم 2025. البته از سال 2012 که کلا وارد زمین جدید شدیم رفته، ولی خب از سال قبلی که کاملا بهش اشاره شد که ما وارد زمین جدید شدیم و تغییرات انرژی رو به شدت ما از سال قبل احساس کردیم و همه شما هم احساس کردید. اینکه همه چیز داره به سرعت میگذره، همه چیز داره خیلی سریع تغییر میکنه. اینکه شب که میخوابید صبح که بیدار میشید احساس میکنید که کدگذاری شدید، اصلا احساس میکنید که یک چیزایی درون شما کاملا تغییر کرده. اگر عزیز این تجربه رو نداره و دلش میخواد بدونه چجوری، من خودم رویا، من شخصا دقیقا تمام این تجربیات رو داشتم. اصلا قبل از اینکه اطلاع داشته باشم از طریق این انرژی خانی ها و این چیزهایی که حالا مثلا مقاله های سایت های خارجی که من خودم هر روز دارم اطلاعات کسب میکنم، میخونم و حتی اطلاعاتی رو که به دست میارم ترجمه میکنم و با عزیزان دل به اشتراک میذارم. توی یک از ویدیوها من بهش اشاره کردم که من با یکی از دوستان عزیز که داشتم وایسان میکنم بهش گفتم احساس میکنم شب میخوابم صبح که بیدار میشم انگار یک نوع جراحی داره روی من میشه، جراحی از نظر روحی، از نظر انرژی، اینکه کدگذاری داری میشی. دیدید این فیلمایی که مثلا ساخته میشه طرف رو بیهوش میکنن، یه کیتی میذارن توی مغزش. ببین من وقتی که به خیلی از فیلم ها دقت میکنم، این فیلم ها بی دلیل نیستن، تماما کدن و برای آگاهی ما هستن و کسایی که توی این مسیرن دیگه این فیلم ها رو میفهمن که میخواد چی بهشون بگه. و برای ماهایی که توی مسیر جفت‌های روحی هستیم این مسائل فوق‌العاده مهمه، این اطلاعات فوق‌العاده مهمه. چرا؟ من تا جایی که اطلاع دارم و خوندم و اطلاعاتی که کسب کردم 144,000 شعله دوقلو که اومدن برای اشاعه نور، عشق، آگاهی و بیداری روی زمین و حرکتشون رو شروع کردن. شاید خیلی از شما مو به بدنتون سیخ بشه و بگید آیا من جزء یکی از اونا هستم؟ اگر در مسیر جفت‌های روحی هستی، بله عزیزم هستی و رسالتی داری و زمانی که تو میدونی توی این مسیر باید به آگاهی برسی، باید مسیر رو بفهمی چجوریه، باید با تاریکی های درونت آشنا شی که همیشه گفتیم شعله دوقلوی شما مثل آینه روبروی شماست و میاد شما رو روبرو میکنه با تاریکی های درونتون. منیت، ایگو، همه اینا رو بشناسی، باهاشون روبرو بشی، تاریکی های درونت رو بپذیری، ضعف های درونت رو بپذیری و از دل این ضعف ها اون قدرتت رو و اون خلاقیتت رو و اون نور رو بکشی بیرون. یعنی اگر یک جای این بحث تاریکی و سایه درون که ما میگیم، مثلا سایه رو من براتون اینجوری بگم، شما در کودکی یه کاری رو میخواستی انجام بدی، بهت گفتن این کار رو نباید انجام بدی، این کار خوبی نیست، یا جلوتو گرفتن، اصلا نه که خوب نبوده، اجازه بهت ندادن. بعد میای میبینی یه نفر داره اون کار رو انجام میده، بعد از گذران سال، 10 سال، 20 سال بعد عکس العمل نشون میدی نسبت به اون آدم یا اون آدم رو قضاوت میکنی. این همون سایه توه، اون قضاوتی که داری میکنی، اون نظری که داری میدی یا اون عکس العمل فرقی نداره، یا هر حس خشم، حسادت، هر چیزی که درون تو زنده میشه در اصل داره به تو یه درس میده. میگه ببین تو اینو یه جایی توی کودکی دریافت کردی یا یه جایی تو رو سرخورده کردن یا یه جایی یه آسیب به کودک درون تو زدن و الان داره به تو میگه با این مواجه شو و این سایت رو بشناس و ازش نور رو بکش بیرون. این کاریه که شعله های دوقلو باید انجام بدن. کار دیگه‌ای که باید انجام بدید از نظر فیزیکی، از نظر سلامتی، واقعا روی خودتون کار کنید. واقعا به خودتون بها بدید. اینکه من میگم از نظر فیزیکی، نه اینکه فکر کنید مثلا من میگم اگر لاغری برو بدنتو پر کن، اگر چاقی بیا وزنتو کم کن. نه، برای سلامتیت و به خاطر سلامتیت هر کاری میخوای انجام بده. خود من رویا به خاطر حالا یک دفعه یک سری همون انرژی هایی که حالا غالب شد بهم و یک سری اتفاقاتی که برام افتاد و یکم بیمار شدم
و خب وزن اضافه کردم، اما دارم باشگاه میرم، باشگاهمو شروع کردم و دارم کار میکنم. نه به این دلیل که به من بگن رویا مثلا تو وزن اضافه کردی، رویا نمیدونم تو به اندام خودت چرا نمیرسی. نه اصلا من نگاه مردم برام مهم نیست. من خودمو همین جوری که هستم دوست دارم، واقعا دوست دارم، واقعا عاشق خودم هستم و جلوی آینه که میرم بابت هر چیزی که توی ظاهرم هست یا درونم هست شکرگزاری میکنم و از خدا تشکر میکنم. اما اگر کاری انجام میدم به خاطر اینکه دلم میخواد سلامتیم بیشتر بشه، به خاطر اینکه میدونم زمانی که ورزش میکنم احساس خوبی دارم، انرژیم بالا میره، اصلا اتفاقات خاص دیگه برای من میفته. یا اصلا از این بحث بگذریم، سلامت روحتون، مراقبه و مدیتیشن. زمانی که مراقبه و مدیتیشن انجام میدید هر روز صبح ربع ساعت زمان بر نیست. شما زمانی که مراقبه انجام میدید چشمتو میبندی و سعی میکنی در لحظه حال باشی، ببینید معجزه میکنه تو زندگیتون. گفتم بازم میگم خیلی به این مسئله شما، چون تجربه فوق العاده قشنگی. من لحظه‌ای که چشامو میبندم معمولا سعی میکنم برم توی بالکن خونه، نفس عمیق میکشم و توی لحظه هستم، یه حس خیلی عالی بهم دست میده و یه لحظه اون حس، اون تلپورت رو من دارم، اون سفر زمان رو دارم. شاید برای کسی باورپذیر نباشه ولی این اتفاقات برای من میفته. یا اون مثلا قدرت شهودی من بالا میره، دریافت‌های من بالا میره. مثل اتفاقی که دیشب برای من افتاد که توی کانال تلگرام من در رابطه، اصلا دیشب یه حال عجیبی داشتم که اصلا یه دفعه اومدم وایس گذاشتم و در تو با ماه نو صحبت کردم که الانم دقیقاً 27 می هست من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم. حالا نمیدونم کی ادیت شه و با شما عزیزای دل به اشتراک بذارمش، اما دلم میخواست امشب در رابطه با این مسئله صحبت کنم چون انرژیش بالا هست و اینکه خب تمام این انرژی ها رو کاملا احساس میکردم، حس و حال عجیبی داشتم، احساس میکردم شب گذشته، شب که میخوابیم تا صبح که بیدار شیم خیلی چیزا تغییر میکنه، خیلی چیزها. و الانم مطمئنم حتی همین امشب مطمئنم که خیلی چیزها تغییر میکنه. خب این از نظر شهودی، رشد شهودی شما، از نظر معنوی، خودشناسی، آگاهی، اینا رو باید انجام بدید. فکر نکنید بگید خب من اصلا بخوام این کارا رو بکنم و بعد بگم به خاطر این شعله من برگرده. اول که همیشه تو ویدیوها اشاره کردم، باز هم میگم قرار نیست ما اگر کاری میکنیم و رشدی میکنیم بگیم من میخوام این کار رو انجام بدم که شعله‌ام برگرده. نه، تو باید یاد بگیری انرژی تو دستکاری نکنی. اگر هر کاری میکنی به خاطر خودت باشه، چون این تویی که اومدی این زندگی رو تجربه کنی، این تویی که اومدی انتخاب کنی این مسیر رو بری و این مسیر تو باید نوری بشی توی زندگی دیگران. چیز دیگه‌ای که بهش میخواستم اشاره کنم و خیلی مهمه، بعد از این کارهایی که انجام دادید، وقتی که این رشد رو داشته باشی، قرار نیست بیایم چیزی رو به کسی تحمیل کنیم، اما قراره همون جوری که من دارم یاد میگیرم، چیزی که دارم یاد میگیرم و با شما به اشتراک میذارم با عشق و سعی میکنم نور کوچیکی توی زندگی شما روشن کنم، شما هم همین نور رو میگیری و اینو میذاری تو زندگی یکی دیگه. این مسیر شعله های دوقلوئه. پس اگر میخواید بدونید فصل اتحاد شعله های دوقلو کی هست، فصل اتحاد شعله های دوقلو عزیزای دلم شروع شده. الان تمام ماها توی مسیر هستیم، داریم حرکت میکنیم، فانوس به دست، نوری توی دستمون که این نور انقدر ارزشمنده که به مسیر دیگران باید تابیده بشه. ما اومدیم زمین رو نجات بدیم. ما توی عصر آکواریوس هستیم. اومدیم نور بتابونیم به زندگی دیگران. اومدیم عشق رو اشاعه بدیم. و وقتی که تمام کارهایی که گفتم رو انجام بدیم این اتفاق میفته. اون حسهای حسادت، اون نپذیرفتن آدما، قضاوت کردن آدما، یا اونایی که مثلا علاقه‌ای به حیوانات ندارن یا آسیب به حیوانات میزنن. ببین الان یه حیوان جلو منه، ببینید چقدر مظلومه. اینم خیلی ناخودآگاه الان حدود 2 هفته است اومده توی زندگی من و خوش اومده. آقا نووا، اسمش هم نووا هست. نووا رو سرچ کنید، نمیگم، میخوام سرچ کنید ببینید چه معنی داره.
و خیر پر خیر و برکته برامون انشالله، معنای اسمش به خصوص. وقتی که کسایی که توی این مسیرن ناخودآگاه چنان عشقی به حیوانات پیدا میکنن، دلشون میخواد هر جوری شده به حیوانات، به طبیعت کمک کنن، فرقی نداره، محافظ طبیعت باشن، چون اصلا رسالتمون اینه. ما اومدیم حفاظت کنیم از انسانیت، از طبیعت، از حیوانات، نور بدیم به زمین. زمین توی موقعیت و مرحله‌ای که نیاز به حضور تمام ماها داره و شعله ها بیدار دارن میشن، همه دارن بلند میشن و قدم برمیدارن. پس توی این مسیر هدف اصلی ما چیز دیگه است. بحث اتحاد دیگه به کنار میره. اتحاد، زمانی که اتحاد به وجود میاد قطعا خیلی قدرتمندتر با شعله این مسیر رو میریم. اما مثلا من رویای واقعیت با تمام حس دلتنگی یا هر چیزی که برام پیش بیاد، شاید هر روز دلتنگ باشم، شاید هر روز منتظر این باشم که خب شعله من باشه، ببینمش، اصلا اتحاد ایجاد بشه. مگه میشه دلم نخواد؟ با بند وجود دلم میخواد. و چه انرژی الان داره این کلام من، دارم اینو میگم که با بند وجود دلم میخواد توی این شب ماه نو. اما باورتون نمیشه با همه این خواستن، الان چیزی که برام خیلی مهمتر مسیره، رسالتمه. و هر کدوم ما به شکل رسالت داریم. باید این رسالت رو به زیباترین شکل انجام بدیم عزیزای دلم، تا اون اتحاد شکل بگیره. پس برگردیم به اصل خودمون، برگردیم به اون نور، اون فانوس رو بگیریم تو دستمون، روی خودمون کار کنیم، کار به هیچ چیزی نداشته باشید. با تاریکی های درونتون مواجه شید، سایه هاتون رو بشناسید، روی خودتون کار کنید، روی متعادل سازی انرژی زنانه و مردانه درونتون خیلی تاکید کردم و خیلی مهمه برای شعله های دو قلو. بازم میگم کار کنید. یه چالش 14 روزه من گذاشتم، اون چالش 14 روزه رو تگش میکنم عزیزای دلم. شروع کنید تمریناتو، خیلی خوبه، خیلی این تمرین خوبه. تمرینات خیلی کوچولویی هم هست، اما زمانی که تمرینات رو انجام میدید تغییرات رو در خودتون کاملا احساس میکنید، توی دریافت هاتون کاملا احساس میکنید، توی رفتارتون توی اجتماع با آدم ها، با هر چیزی که توی این دنیا هست، با کائنات و جهان هستی کاملا احساس میکنید. و خیلی جالب اینه که کائنات و جهان هستی هم رفتارش با شما عوض میشه وقتی که این چالش رو، این 14 روز رو، تمریناتش رو انجام میدید. خیلی تغییرات رو توی زندگیتون احساس میکنید. این کارا رو انجام بدید. نور هستید، نور بمونید و نوری به زندگی دیگران باشید و این مسیر به زیباترین شکل میره جلو. و چقدر هدفمون قشنگه عزیزای دلم، چقدر هدفمون قشنگه. چقدر خوبه که آدم بدونه که جز کسایی هست که به قول بهش میگن سرباز نور، جز کسایی هست که اومده یه رسالتی رو داره که میخواد به زیباترین شکل این رسالت رو به پایان برسونه. و تو وقتی که میدونی این رسالت رو داری، دیگه این برات مهمه. اینکه با عشق بتونی با دیگران رفتار کنی، اینکه عشق بورزی به همه کائنات و جهان هستی، به تمام آفریده های خدا، این برات مهمه. و اصلا دنیا تو خیلی قشنگ و دگرگون میکنه. اصلا دیگه درگیر خیلی چیزها نمیشی، هدف چیز دیگه میشه. اینو تجربهش میکنید. هر عزیزی که تجربه نکرده حتما تجربه میکنه و هر عزیزی که تجربه کرده حتما بنویسید. حتما بنویسید چه تجربه‌ای داشتید توی این مسیر. عزیزایی که تو مسیر شعله دو قلو هستن، ممکنه 1 سال، 2 سال، 5 سال، فرقی نداره، 10 سال توی این مسیرن، حتما تجربیاتتون رو به اشتراک بذارید که این مسیر باعث چه تغییراتی تو زندگیتون شد. یا عزیزایی که تازه وارد مرحله جدایی شدن، شما هم بنویسید که الان تو چه موقعیتی هستید و دلتون میخواد چه تغییراتی درونتون ایجاد بشه. و اینکه فهمیدید کی هستید و چه رسالتی دارید، چه حسی درون شما ایجاد کرد. هر تجربه‌ای که دارید و یا هر احساسی که دارید رو حتما بنویسید، هم با من و هم با عزیزان دل به اشتراک بذارید، چون این تجربیات و این احساساتتون واقعا مهمه. یک جاهای یک کد به من میدید.
شما یک جاهایی خب قطعا که منم از شما یاد میگیرم. ما هممون قراره با هم رشد کنیم و با هم یاد بگیریم. همیشه هم گفتم هیچ کس بر دیگری برتری نداره. هر کسی تو مسیر خودش درس خودش رو داره یاد میگیره. مهم اینه که آگاهانه ببینیم، آگاهانه بشنویم و آگاهانه انتخاب کنیم و تصمیم بگیریم برای زندگیمون. این خیلی مهمه. عزیزای دلم، نور به راهتون. امیدوارم که جواب سوالتون رو گرفته باشید. باز ویدیو برای سوالات دیگرتون حتما آماده میکنم و با شما عزیزان جان به اشتراک میذارم. در انتها بهتون میگم که خیلی خیلی دوستتون دارم. امشب شب ماه نو شما. چند شب دیگه دارید این ویدیو رو میبینید، ولی من الان براتون از صمیم قلب توی همین شب ماه نو برای تک تکتون آرزوی بهترین رو میکنم و یه آرامش بزرگ، یه احساس خوب و نوری عظیم برای قلبتون آرزو میکنم. خیلی دوستتون دارم، خیلی زیاد. یا حق، خدا نگهدارتون.